اگه شما موقع بازی کردنتون یکی بهتون زنگ میزنه یا پیام تبلیغاتی و از اپراتورهای سیم کارتتون میاد نتتون میپره، این ویدیو واسه شماست. درود به آریای عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه، سالم و سلامت باشین، حال خودتون خانواده‌هاتون همه خوب باشه. بچه‌ها امروز یه ویدیو داریم درباره این که حالا تو کامنت های ویدیو هم حالا یه نفرم که باشه ما اهمیت میدیم، حالا چه برسه به تعدادهای بیشتر، چون اول کاری سعی میکنیم اکثر کامنت ها رو بخونیم، جواب بدیم، درخواست ها رو حتما انجام میدم. سعی میکنم چیزهایی بگم که بقیه جاها نگفته باشن. مثلا اینجوری نباشه که شما از 10 تا چنل یه ویدیو رو داشته باشین. نه، ما سعی میکنیم محتوایی که به شما ارائه میدیم خاص باشه، فرق کنه، یا یه چیزایی بگیم که بقیه نگفتن. چرا؟ حالا بالاخره یه چیزایی پیش میاد، یا بازیتون بهتر بشه بدتر بشه. بالاخره بعضیا دوست دارن پیشرفت کنین، بعضیا دوست ندارن پیشرفت کنین، ولی واقعا باید واسه بقیه هموطنامون، بقیه پلیرهای ایرانیمون، چون این شرایط بد پینگ و اینترنت و FPS هایی که بد میگیریم و اینا، خیلی راه های دیگه هست برای FPS بردن بالا واسه گوشی های سامسونگ، شیائومی هست، راه هایی که بشه کمک کنه. اگه دوست داریم براتون ویدیو کم کردن لگ و بالا بردن FPS براتون بذارم، اون هم تو کامنت ها برام بنویسین که براتون ویدیوشو بسازم. خب بدون معطلی میریم سراغ ادامه ویدیو. بچه‌ها من ویدیویی که میخوام بهتون آموزش بدم و از تو گوشی خودم ویدیو رو آماده میکنم، نشونتون میدم و که دقیقاً بدونیم منم با گوشی چی کار کردم، چه دکمه فعال میشه، چی شده. پس بدون معطلی بریم سراغ ادامه ویدیو. خب درود به آریای عزیز، درود مجدد. خب میریم سراغ ادامه ویدیومون. بچه نگاه کنین، من الان دو سیم کارتم روشن، وارد تنظیمات میشیم، موبایل نتورک رو میزنیم، یه گزینه من دارم به نام یوز موبایل دیتا، خب ولتی. خب این گزینه چیکار میکنه؟ وقتی که من اینترنتم روشنه خب و دارم یه سیم کارت، حالا یا ایرانسل یا همراه استفاده میکنم، یه سیم کارتم حالا بقولن استفاده نداره، یا حالا یه زنگ بهش میزنن الان، یا با همون سیم کارت که از اینترنتش دارن استفاده میکنن دارن زنگ میزنن. چه اتفاقی میفته؟ میاد اون تماسی که دریافت داره میشه، یعنی تماسی که ورودی شده، خب میاد چیکار میکنه؟ میاد آنتنی که استفاده میکنه رو میندازه روی سیم کارت دیگه. اگه یه سیم کارتت مثل معمولا خاموش باشه، این گزینه برای شما غیر فعال میشه، یعنی معنا یه گزینه سیم کارتم خاموشه، این گزینه دیگه برای من نیست. وارد خود این سیم کارت همراه اولم که از اینترنتش استفاده میکنم میشم، این گزینه هنوز هست. این دیگه چیکار میکنه؟ این فرقش با اون چیه؟ این میاد پهنای باندو، یعنی اینترنت تو میندازه روی پهنای باند دیگه و آنتنت هم جدا میکنه. یعنی پس الان کسی به من زنگ بزنه، نه از 4G میام رو 3G، نه 2G، نه میپره، نه آنتنم میپره، مشکلی پیش نمیاد. هم از اینترنت استفاده میکنم، هم دارم تماسمو جواب میدم، پس نت من نمیپره. حالا وسط دیگه مشکلاتی که مثلا حالا مامانی، دوستی، رفیق چیزی زنگ میزنه دیگه مشکل پریدن نت نداری. برای فعال سازیش بچه کاری ساده یه، زیاد وقتتون هم نمیگیره. این گزینه پیشفرض روی موبایلاتون نیست، باید فعالش کنین، باید به شرکت اپراتوراتون پیام بدین، کد بفرستین، کد براتون میاد و این دکمه تو ستینگتون میاد، فعال نمیشه، میاد، باید تیکشو بزنین فعال بشه. وارد گوگل میشین، فعالسازی ولتی رو سرچ میکنین، اولین سایت سرویس تماس صوتی ولتی، فعالش میکنین. حالا برای همراه برای اینا فرق نمیکنه، شما فعال بکنین برای همه سیم کارتات میتونید تیکشو فعال کنین. ولی خب مدل گوشی ها فرق میکنه. من شیائومی، کار خاصی نداره. شیائومی نگاه کنین وقتی میزنین هیچ فرقی با اون نداره، نگاه کن دوباره همون دستورات داره میگه. خب برای اینکه بهتر متوجه بشین همون صفحه اول ما صحبتشو میکنیم. 3-10 3-0 مربع رو شماره گیری میکنید و هیچ کاری دیگه نمیخواد. یک تایید میکنید، یک کد میاد، یک کد که نه، یعنی یه دونه پیام میاد که سرویس برای شما فعال شده. و وقتی که فعال شد، وارد تنظیمات شدین،
وارد موبایل نتورک میشین. اگه 2 سیم کارت داشته باشین اون تیکه وسط رو که گفتم میاد و فعال میکنین. اگه یه سیم کارت مثل الان من روشن باشه وارد سیم کارتتون میشید و گزینه یوز ولتی رو تیکشو فعال میکنید. به همین سادگی راحت الان دیگه اینترنتی که هیچ وقت نمیپره رو تجربه میکنید. تا ویدیوی بعدی دوستان بدرود.